کلاس یوگا امروز مخصوص کسایی که میخوان چربی سوزی تو بدنشون اتفاق بیفته. قرار رو کل بدنمون کار بکنیم، رو دونه دونه عضلاتمون قرار تمرکز بکنیم، عضلاتمون رو قوی بکنیم، چربیای بدنمون رو از دست بدیم، خطا تو بدنمون ریز ریز مشخص بشه. و کلاس امروز یکی از مورد علاقه های منه، مطمئنم از مورد علاقه شما هم خواهد بود. برای تمرین امروز هیچ وسیله نیاز ندارین، خودتون رو میخوام و یه مت یوگا. اگر موافقین شروع بکنیم. سلام، من فاطمه. خیلی خوش اومدیم به یک کلاس یوگای دیگه با من. امروز قراره با هم رو کل بدنمون کار بکنیم، بدنمون رو قوی بکنیم و این خطا ریز ریز مشخص بشه. یکی از سوالایی که همیشه از من میپرسن که فاطمه تو بدنتو فقط با یوگا به این فرم رسوندی؟ میخوام بگم واقعا فقط من یوگا تمرین میکنم. هر از گاهی اگه وقت بکنم میرم میدوام، اونم هفته یه بار اگر خیلی دیگه دختر خوبی باشم. وگرنه من اصلا یه بیفور افتر از من ببینیم، من اصلا این شکلی نبودم 10 سال پیش که الان که این ویدیو رو داری میبینین 10 سال من تدریس میکنم. این شکلی نبود بدنم با یوگا اصلا هر کس منو دید گفت چقدر کشیده تر شدی، چقدر ظریف تر شدی، چقدر. من قد نکشیده، من همونه، فقط بدنم ظریف و قوی شدش و این خطا تو بدنم مشخص شد. اینو بهتون میگم که انرژی بگیریم، بدونین با یوگا و تمرین تو خونه بدون هیچ ابزاری شما میتونی به هیکل ایدئالتون برسیم. زیاد صحبت نمی‌کنم، بریم سر متمون رو تمرینمون رو شروع بکنیم. سر متمون میستیم، دستمون میاد جلوی سینه، یه دم عمیق میگیریم، دستمون رو میکشیم به سمت سقف، بازدم خمش بدن به سمت پاها، هاف لیفت بدن رو میکشیم به سمت بالا، پای راست عقب، پای چپ عقب، سینمون رو میکشیم به سمت داخل، شروع میکنیم دونه دونه با پاهامون پدال زدن. قشنگ میذاریم زانوهامون خم و راست بشه. آفرین. دم و بازدم، پاشنای پا رو بزنیم فشار بدیم، دم بگیریم، پای راستتون رو بکشیم به سمت بالا، پای راستتون رو بیاریم بزنین جلوی دستتون، بدنتون رو بیاریم به سمت بالا، زانوی پای راست خمیده، زانوی پای چپ صاف، شونتون رو بکشیم به سمت عقب، warrior 1، جنگجوی 1، دم و بازدم. دستتون رو بذارین روی زمین، پای راست میره عقب، آروم میرین چاتورانگا. اگر هنوز نمیدونین چاتورانگای درست چه شکلی، ویدیویی که برای چاتورانگا گذاشتم و حتما تو یوتیوب نگاه بکنین. میریم توی داونورد فیسینگ داگ، پای راست پایینه، پای چپمون رو میاریم این سری به سمت بالا. اگر پیس کلاس امروز یه خورده براتون سریعه، توصیه‌ام اینه که با ویدیوهای دیگه هم تمرین بکنین تا با حرکت‌ها بیشتر آشنا بشین. لگن به سمت پایین، فاصله پا کاملا از هم هستش، پای جلوی 90 درجه، زانو پای عقبی صاف، دست کشیده بالای بدن، دم و بازدم، دست روی زمین، پا عقب بدن، آروم چاتورانگا. میریم تو آپر فیسینگ داگ، نگاه به سمت سقف، آروم داونورد فیسینگ داگ. با پامون حرکت میکنیم، قدم میزنیم به سمت دستمون. پامون به اندازه عرض لگنمون بازه، نه خیلی بیشتر. آروم زانوامون رو خم میکنیم، دستمون رو میاریم جلوی سینه، شکممون رو میکشیم داخل، ولی نمیخوایم پشتمون گرد بشه، پشتمون رو صاف نگه میداریم. شونه هامون رو رول میکنیم به سمت عقب، میریم توی اوتکاتاسانا یا چیر پوست. هدف من اینه که بازوتون قشنگ کنار گوشتون باشه، دست صاف، انگشت شستتون جمع بشه، شست باز نباشه. دم بگیرین، بازم لگنتون رو بیارین پایین. نمیخوام زانواتون بزنه جلو، زانو رو بکشین عقب، نشست کامل از طریق لگنتون باشه. دم، بازدم، دستتون رو بیارین جلو سینه. میخوام بدنتون رو قشنگ بیارین به سمت پایین، خارج بازو راستتون رو بیارین بذارین خارج زانو چپ و با دستتون تا اونجا که میتونین به پاتون فشار بدین و بچرخین، شونه بالایی رو نگاه کنین، نذارین دست جمع بشه، دستتون جلوی سینه‌تون نگه دارین، نذارین زانو چپ به داخل متمایل بشه، فاصله بین پاتون داشته باشین. دم میگیریم، دستا کشته به سمت بالا، نذارین زانوتون به داخل بیاد. بازدم، دست جلوی سینه، خارج دست چپ، خارج زانو راست، با دستتون به پاتون فشار بدین، بچرخین، شونه راستتون رو نگاه بکنین، دم عمیق داشته باشین. آفرین. و بازدم، دست کشته بالای بدن، نگه دارین، زانوهاتون رو موازی هم نگه دارین، نذارین به داخل بیاد، نذارین به هم بچسبه. حالا بازدم، خمش بدن به سمت پاها. اگر که انعطافتون اجازه میده زانوهاتون رو صاف بکنین، اگر براتون سخته میتونین زانوهاتون رو خم بکنین. دم و بازدم. میدونم خب شاید خیلیتون اینقدر انعطاف نداشته باشین، اشکال نداره، تا همینجا هم بیاین کافیه. دم میگیریم، دستمون رو میکشیم به سمت سقف، شکم واسن کاملا منقبض
و بازم یک بار دیگه خمش بدن به سمت پاها. دوباره زانوامون رو خم میکنیم، دستمون رو میاریم جلوی سینمون. این سری دیگه نمیخوایم دست کامل کشت بالای بدن باشه، جلوی سینه است. میخوام یاد بگیرین که لگنتون رو بکشین به سمت عقب و نشست تو لگنتون کامل تر بکنین. یکی از نقاطی که ما تو بدنمون خیلی استفاده میکنیم تو یوگا کف پامونه. ما باید یاد بگیریم که تمام که من حرف میزنم تو حرکت موندینا و پشتتون هم گرد نکنی، شونه عقب. ما باید یاد بگیریم که هم تو حرکت ها بتونیم بمونیم طولانی، هم بتونیم رو انتقال وزنامون کار بکنیم. حالا میخوام وزن بیشتر بدنتون رو بندازین رو سمت پای راستتون، یعنی کف پای راستتون رو بیشتر فشار بدین، کف پای چپتون سبک باشه، هنوز روی زمینه، نمیخوام از روی زمین جداش بکنین و مهمه که زانو جلو نزنه، زانو رو یه خورده عقب و لگن رو پایین‌تر نگه دارین. دم. حالا انتقال وزن میاد به سمت پای چپ. میخوام پای چپتون رو بیشتر به زمین فشار بدین. پای راستتون انگار سبکتر میشه ولی باز با حفظ شیپ بدن. یه بار دیگه انتقال وزن به سمت پای راست. حالا کف پای چپتون از روی زمین جدا کنین. آفرین. دست منم به خوشگلا میخوره. پای چپ رو جدا کنین، دست جلوی سینه. آفرین. لگن عقب‌تر، پایین‌تر. عقب‌تر، پایین‌تر. 4 3 2 1. پای چپ حالا بذارین روی زمین، پای راست رو جدا بکنین. خیلی ملایم. لگن پایین. 5 4 3 2 و 1. 2 تا پا رو بذارین روی زمین. حالا میخوام برین روی پنجه. لگنتون رو بیارین پایین، بیارین پایین، نگه دارین، نشینین پایین. 5 4 3 2 و حالا آروم بشینین روی زمین. دستتون رو بذارین پشت بدنتون، لگنتون بیاد به سمت پایین، کف پاتون رو تکونش ندین. اگر با ویدیو شکم من تمرین کردین احتمالاً با این سیکونس آشنایین. شونه رول میشه عقب، میتونین از سر زانوتون بگیرین، سینه‌تون رو بکشین به سمت عقب، گوش از شونه دور میشه، دست کشته جلوی بدن، پاتون رو به هم بچسبونین. حالا آروم شروع میکنین پامون رو صاف کردن، خم کردن. خیلی برای من مهمه که پاتون رو بکشین تو شکمتون، نذارین از بدنتون دور بشه. دم باز، دم یادتون نره، دم باز، دم. آفرین. زانو صاف میشه. وقتی که صافش میکنین یه چند ثانیه یه مکس کوتاه داشته باشین، آروم پاتون رو خم بکنین. دوباره پا صاف، دوباره پا خم، دوباره پا صاف، پا خم، پا صاف تا هر جایی که میتونین. پا خم، پا صاف نگه دارین. 5 4 3 2 و آروم پاتون رو کراس بکنین. دستتون رو بذارین روی مت، پای راست عقب، پای چپ عقب. دم میکنین، بدنون رو میارین توی یک خط، آروم میریم تو چاتورانگا. upper facing dog، downward facing dog. یک بار دیگه بدنمون رو میاریم توی یک خط با 5 شماره. حالا میریم تو چاتورانگا. 5 4 3 2 و 1. upper facing dog و آروم downward facing dog. و برای بار آخر بدن توی یک خط. 5 4 3 2 و 1. upper facing dog و downward facing dog. ساعدتون رو بذارین روی زمین. ساعد موازی همه. با پاتون حرکت بکنین به سمت جلو، به سمت جلو، جلوتر. بیاین روی پنجه. پاشناتون قشنگ از روی زمین جدا کنین. پای راستتون رو بکشین بالا. حالا میخوام شونتون رو هلش بدیم به سمت جلو. 1. دمو بازم یادمون نمیره. 2. بچه‌ها که دارن کلاس آنلاین هم شرکت میکنن میبینین دیگه این شبیه به کدوم تمرینیه که با هم کار میکنیم. شبیه پینچان مایورسانا نیست. رویل بوستن. 4 و 5. نگه دارین، استراحت نکنین. حالا پای راست پایین، پای چپ بالا. بمونین زانوها صاف، بکشین شونه رو جلو. 5 تا هر چقدر که میتونین. 4 خیلی خوبه. اگه به گردن تو فشار میاد مچ پاتون رو نگاه بکنین. 3 2 و 1. پا میاد پایین، زانو رو زمین قرار میگیره. دم میگیریم و باز دم. پامون رو همین جایی که هستیم کراس میکنیم. یکی از تمریناتی که خیلی برای باز شدن سینمون هم خوبه، تمرینی که الان میخوایم هم بریم. انگشتای کف دستتون به سمت پاهاتون باشه. شکمتون رو بکشین به سمت داخل. بازدم لگنتون رو بکشین به سمت بالا و نگه دارین. خیلی مهمه که باسنتون کاملا منقبض باشه، به هیچ عنوان رهاش نکنین به سمت پایین. آفرین. 4 3 2
یک. لگنتون رو که میذارین روی زمین میچرخین به سمت ساعد راست. پای راستتون رو صاف میکنین. لگن میاد بالا، پای چپ روی پای راست. دست کشته بالای بدن. نگه میدارین. دم. بازدم. بچه‌هایی که میخوان خودش رو بیشتر به چالش بکشن میتونه پای بالایی از پای پایینی جدا بشه. 4 3 2 1. لگن میاد پایین. برمیگردیم تو پوزیشنی که شروع کردیم. لگن رو میکشیم به سمت بالا. نگاه به سمت سقف. سر نمیندازیم پایین. چونه به سینه نمیچسبه. آروم لگن رو میاریم پایین. ساعد چپ میاد رو زمین. پای چپ. بدن کاملا توی خط. شکم منقبض. دست بالای بدن. میخوای خودتو به چالش بکشی؟ پاتو بالا نگه دار. اگر سختته میتونی دستتو بذاری روی زمین که حفظ تعادل برات اتفاق بیفته. 5 4 3 2 و 1. لگنتو بذار روی زمین و بشین. پا تو جلوی بدنت پوینت نگه دار. دم میگیریم. اینجا میخوایم پشتمون رو گرد بکنیم. قشنگ پشتتو گرد کن. دستتو بذار جلوی بدنت. حالا میخوام شروع بکنیم یکی درمیون پاهامون رو از روی زمین جدا کردن. بچه‌ها که با من دارن هندستند کار میکنن میبینم ما چقدر این سیکونس رو تو کلاس هندستند با هم کار میکنیم. سعی بکنید پشتو گرد بکنید. پاها رو بکشیم به سمت بالا. خود من یادم اولین بارا که شروع کردم اینجوری بودم. اصلا نداشتم عضله‌ای که بخوام پا رو بکشم به سمت بالا. 5 4 3 2 پای چپ و بالا نگه دارین. زانو صاف. بکش بالا. 5 4 3 2 1. جای پا عوض. 5 4 3 2 و 1. آفرین. پاتو کراس کن. دست جلوی بدن. پای راست عقب، پای چپ عقب. دم. بازدم. بدن تو یک خط. آروم میریم توی چاتورانگا. میایم تا آپر فیسینگ داگ. میایم تا داونر فیسینگ داگ. پای راستمون رو پوینت میکنیم. میاریم جلو، میذاریم بین دستامون. پای عقبیمون رو خم میکنیم. میاریم پشت زانو راست. اولین کاری که میکنیم بدنمون رو میکشیم بالا. شکممون رو میکشیم داخل. تو یوگا به این حرکت میگم برد اسکوات. خیلی به ما کمک میکنه که بتونیم بعدش بریم توی دراگن پوز. پای راستتون انگشتای پا باز. زانو چپ میاد پشت زانو راست. آروم بدنتون رو بیاریم به سمت پایین. بریم به سمت پایین و نگه دارین. دست جلوی سینه. رها نکنین خودتون رو جلو. با دستتون پاتون رو فشار ندین. نگه دارین. آفرین. 5 4 3 2 و 1. پای راستتون صاف میشه. پای چپتون هم میاد جلوی بدنتون. 5 4 3 2 و 1. پای چپ میره پشت پای راست. آروم لگن رو بیاریم پایین. حالا میخوایم دم و بازدممون به ما کمک بکنه که بتونیم دیپ تر بریم تو حرکت. دم بازدم. دم بازدم. کنترل شده. از عضلات کف پاتون کمک بگیرین برای حفظ تعادل، برای حفظ بالانس. زانوی چپ حتما پشت زانوی راست باشه. 4 3 زانو از پنجه پا نزنه جلو. 2 لازم نیست اگر خیلی اذیت میشین خیلی بریم پایین. و 1. پای راست صاف. پای چپ جلوی بدنتون صاف. 5 4 3 2 و حالا آروم پای چپ میره عقب بدن. میخوایم بریم توی واریر 3. جنگجوی شماره 3. میتونیم برای حفظ تعادل بهتر زانو پای راستتون رو خم بکنین. پای چپتون رو که کشیدین عقب، دستاتون رو بکشین جلوی بدنتون. حالا زانوتون رو صاف بکنین. برای 5 4 3 2 و 1. دستا میاد روی زمین. پای چپ عقب، پای راست عقب. دم میگیریم. بدن تا یک خط. چاتورانگا. آپر فیسینگ داگ. داونر فیسینگ داگ. پای راست پای میمونه. پای چپمون رو میکشیم به سمت بالا. خم میشه میاد جلو بین دستا. دم میگیریم. پای راستمون رو میاریم پشت پای چپ. اولین کاری که میکنیم حفظ کرمونه. تعادل رو پای چپمون پیدا میکنیم. لگنمون رو میکشیم پایین. اولین کاری که میخوایم بکنیم اینه که حرکت رو خیلی تمیز تو بدنمون پیداش بکنیم. آیا زانو راست پشت زانو چپ هست؟ آیا شونه رول کردیم عقب؟ آیا بدنمون توی یک خط هست؟ نشست لگنمون کامل هست؟ پای افتاده یا پای جمع؟ حالا دم میگیریم. با بازدم پای راست جلوی بدن. فلکسور هیپمون رو داریم قوی میکنیم. 4 3
2 و 1. آروم پا رو میبریم پشت پای دیگه. لگن پایین. دم میگیریم. بازدم. دم. بازدم. هر چقدر نشست لگنتون به سمت پایین بیشتر باشه و این زانو پشت اون یکی زانو باشه، حرکت کامل تر. دم. بازدم. دم. بازدم. بعدها از این حرکت میریم سولجر پوز. خیلی تمرین خوبیه براش. زانو نزنه جلو و آخریش بازدم پایین نگه دارین. 5 4 3 2 و 1. پای راست میاد جلوی بدن. 5 4 شکم داخل. زانو پای پایین صاف. 3 2 و 1. پا میره عقب بدن. اول زانو پای چپ خم، دست جلوی سینه. حفظ تعادل که کردیم، پای عقبی صافه، بدنمون رو میکشیم به سمت جلو. حالا پای جلوی رو صافش میکنیم. پای پایینی رو. 4 3 2 و 1. دست رو به زمین، پای چپ کنار پای راست. دم میگیریم. بدن توی یک خط. آروم چترانگ. upper facing dog. همینجا زانو رو میذاریم رو زمین. پامون کراس میشه. میایم جلوی بند. شونه هم رول میکنیم به سمت عقب و آماده یه کار خوشمزه میشه. خوبی؟ تا من براتون توضیح میدم حرکتو، شما نفس بگیرید. خیلی برای من مهمه که وقتی که میریم تو حرکت شما تمیز و درست برین. پاتون رو میاریم به سمت بالا، با دستتون به پاتون فشار میدیم، با پاتون به دستتون. دم میگیریم، میریم به سمت پایین. لور بوت پوز نگه میداریم. اگر مشکل کمر دارین، زانوتون رو خم بکنین تو شکم. دستتون قلاب میشه، میاد سمت راست. کسایی که مشکل کمر دارن، پای پایینی خم میشه. دست جمع، میایم سمت دیگه. برمیگردیم بالا و دوباره شروع میکنیم. من پا به پای شما میرم. فقط میخوام نفس بکشین تو حرکتی و خفه نشین. آفرین. شونه ها رول میشه عقب. دم. بازدم. پا رو لیفت بکنین. دست جلوی بدن. فشار بدین با دستتون به پاتون. کسایی که خیلی براشون سختشونه همینم نگه داشتن میتونن دستشون از زیر پاشون بگیرن. اشکالی نداره براشون، ولی پیشرفت‌ها فشار بدن. 5 4 3 2 و 1. بازدم بریم پایین. 5 4 3 2 1. پای راست بالا. آرنج چپ خارج زانو راست. 1 2 3 4 5. جای پا عوض میشه. بریم سمت دیگه. 1 2 3 4 5. دم. بازدم. بدن رو میکشیم به سمت بالا. فشار میدیم. دم. بازدم. فشار هرچی بیشتر، فشاری که به کورتون میاد بهتر. آفرین. دم. بازدم. دم و بازدم. برین به سمت پایین. 5 4 3 2 1. پای راست بالا. بدن رو بکشیم به سمت دیگه. خیلی مهمه که تارگت بزنیم برای خودتون، یعنی این آرنج چپ رو برسونینش به زانوه. حالا میخوای پا رو بیار جلوتر، بدن رو بکش بالاتر، جای بدن عوض. آفرین. نگه دار. دم و بازدم. آفرین. دم و بازدم. بدن رو بیاریم به سمت بالا. پشت صاف. دست کشی جلو. آخرین باریه که میخوایم بریم. بچه پیشرفته میتونن نواسانای کاملا برن. 5 4 3 2 و 1. بریم به سمت پایین. نگه دارین. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 و 1. پای راست بالا. دست خارج پای راست. آفرین. نگه داریم. برسه برسه برسه. بدن رو بکش بالا. بذار تا بند سوتیانت از رو زمین جدا شه. 4 3 2 و 1. سمت دیگه. آفرین. 5 4 3 2 و 1. پاتو بذار رو زمین. آفرین. دم از طریق بینی. بازدم از طریق بینی. خوبین؟ دم و بازدم. پاتون رو بیارین تو شکم، از لبه خارجی پا بگیرین، بریم تو هپی بیبی. زانومون رو نزدیک به زمین میکنیم. آروم میتونیم بریم به سمت چپ، میتونیم به سمت راست.
کلاس امروز رو تمام قسمت بدنتون کار کرد، از دستا گرفته، عضلات پشت، 4 سر ران، باسنتون، کل بدنتون. و به مرور زمان که تمرینات رو انجام بدین میبینین بدنتون چقدر قوی و قوی تر میشه. دم و بازدم. آروم پاتون رو به این جلو بدنتون دراز کنین. کف دستاتون بزنین به سمت سقف باشه. یه دم بگین از طریق بینی. چشم قشنگتون رو ببندین. یک بازدم عمیق از طریق دهانتون داشته باشین. بذارین هر جا که درست نتونستین نفس بکشین، حبس دم داشتین، چیزی تو بدنتون مونده، با این بازدم قشنگ رهاش. آفرین. به سوالی که تو بدنتون دارین توجه بکنین، به خستگی که دارین، خستگی ولی با رضایت، میخوام بهش توجه کنیم. به انرژی که تو بدنتون جاری شده، تو تمام نادیای بدنتون. حستون میخوام آروم انگوشه دستتون تکون بدین. شروع کنیم به پوست تنتون لمس کردن، شکم، دست، پا، سینه، همه جا خودتون بغل کنین. از جسمتون تشکر کنین که امروز همراه شما بود. از ارادتون تشکر کنین. و هر وقت که دوست داشتین، اگر دوست داشتین، میتونین به پهلو راست بچرخین، با کمک دستتون رو متتون بشینین. همونطور که چشماتون بسته است، کف دستتون رو برین جلوی سینه، شروع کنین به مالش دادن روی هم و کف دستتون رو آروم روی چشماتون قرار بدین و بذارین از گرمایی که توی دستتون هست چشماتون کمک بگیره تا به محیط آروم باز شد. خوبی؟ حالتون خوبه؟ خیلی فشرده و کوتاه بود، ولی سعی کردم کلاس رو جوری براتون طراحی کنم که روی همه قسمت‌های بدنتون کار کرده باشه. بعضی روزا میگین وقت ندارم 1 ساعت تمرین کنم، ولی دنبال تمرین 1 رو 20 دقیقه هم که انرژی رو تو بدنم بیدار بکنه. این کلاس دقیقاً برای شماست. اگر که کلاس‌های آنلاین من رو بیاین میبینین که خیلی خیلی اینتنسه. من خودم همیشه میگم دنبال ورزشی بودم که یعنی عاشق یوگا بودم، ولی دلم میخواستش که اون چربی سوزی، اون فرم گرفتن بدن، اون قدرت رو توش بتونم ببینم. به خاطر همین نرفتم سراغ سبک‌های دیگه یوگا. من بعدم پاور وینیاس رو دارم تدریس میکنم، یه سبک به نسبت مدرن غربیه که خب خیلی رو شکل گرفتن بدن تاثیر داره. من حالا شاگردامو همه رو اینجا براتون میذارم ببینید که چقدر به مرور زمان تو کلاس‌ها تغییر کردن. و اگر شما هم مثل من مدلتون باشگاه رفتنی و وزن زدنی نیستش، بدونین که بهترین وزن بدن خود ماست و ما میتونیم انقدر سیستم تمرینمون رو کامل بکنیم که با وزن بدن خودمون به بهترین شکل بدنمون برسیم. اگر که دوست دارین بیشتر راجع به کلاسام بدونین، وبسایتمو میتونین برین دنبال بکنین، میتونین تو پیج اینستاگرام منو فالو بکنین. اونجا خیلی بیشتر راجع به کلاسام، خودم، شاگردام، همه اینا براتون میذارم و از حس تمرین امروزتون برای من بنویسین، یه قلب صورتی برای من بذارین و بگین ببینم چطور بود، کجاش سختتون بود، کجا براتون راحت بود که ویدیوهای بعد رو میخوام براتون طراحی کنم، باب میل شما باشه. دوستتون دارم خیلی زیاد. مرسی که همراه من بودین. تا کلاس یوگای دیگه، خدا نگهدارتون باشه.